سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. امینم. توی این ویدیو یاد میگیریم چجوری فضای رابط کاربری فتوشاپمون رو اینجوری خوشگل کنیم. یه فایل فتوشاپ باز میکنم. خب کنترل کی رو که بزنیم صفحه تنظیمات برامون باز میشه. اینترفیس رو که بزنیم 4 تا تم خود فتوشاپ بهمون میده که تمای خیلی ساده ای هستن. مثلا دارک داره، نسبتا لایت و تمای ساده ای رو بهمون نشون میده. ولی اگه بخوایم کاملا تغییر رنگ بدیم، از خیلی چیزای دیگه رو تغییر رنگ بدیم، باید یه سری تنظیماتی رو تغییر بدیم. فتوشاپ رو مینیمایز میکنیم، وارد مای کامپیوتر میشیم، سی پروگرام فایلز رو باز میکنیم، ادوبی قسمت فتوشاپ 2019 و از فولدر ریکوایر باید یه فایل رو پیدا کنیم به اسم فایل uicolor. uicolor رو با نوتپد پلاس پلاس باز میکنیم. همونجور که میبینیم برای تغییر رنگ دادن همون 4 تا تم که بهتون نشون دادم، اینا دقیقا همون 4 تا تم. حالا مثلا ما میخوایم اسکرول بارمون رو تغییر بدیم. تو اینجا کنترل اف رو که میزنیم میتونیم سرچ کنیم اسکرول بار. یه خورده پایین تر میریم دنبال چنین چیزی میگردیم، ویجت اسکرول بار الیونتور فیل. و چون ما از سومین تم داریم استفاده میکنیم، پس این ستا رو رنگ RGB شو باید تغییر رنگ بدیم. گوگل کروم رو باز میکنیم، کالر هانت که بیاریم خیلی به نظرم سایت خوبیه، چون یه تم بهمون میده، مثلا 4 تا رنگ مناسب بهمون میده با کد رنگی مناسب. مثلا ما میخوایم اسکرول بارمون اینجوری بنفش باشه، رو اینکه کلیک کنیم این 4 تا رنگو با رنگ‌های RGB شون بهمون میده. ما این رنگو انتخاب کرده بودیم. کپی میشه واسمون. قبل اینکه ما بخوایم اینو تغییر بدیم، از این فایل یه سیو از میگیریم توی دسکتاپ که یه بکاپ داشته باشیم. اگه به مشکل خورد سیستممون، فایلمون به مشکل نخوره، دوباره اون فایل رو اینجا پیست کنیم و از همون قبلی استفاده کنیم. همونجوری که میبینید من توی دسکتاپ یه دونه فایل از این uicolor کپی گرفتم تا یه بکاپ داشته باشم. نوتپد پلاس پلاس رو باز میکنیم، 68 60 104 اینجا می‌نویسیم 68 60 104. کنترل اس رو که بزنیم فایلمون سیو میشه. اگه فتوشاپ باز باشه بعد فتوشاپ رو ببندیم دوباره باز کنیم. حالا وارد همون فایل فتوشاپ رو دوباره باز میکنیم. همونجوری که یادتون بود کنترل کی میزنیم، ما برای سومی تغییر دادیم، پس این فایل اصلیمون. یه خورده زوم که بکنیم همونجوری فایلمون بنفش شده، یعنی اسکرول بارمون بنفش شده. حالا این دفعه قرمز کنیم چون یه خورده رنگ قرمز تری بگیره، به نظرم واضح تره. بک میزنیم توی این سایت کالر هانت، میتونیم هر رنگی رو دوست داریم سرچ کنیم. مثلا رد که سرچ کنیم متناسب با رنگ قرمز بهمون چیزایی رو نمایش میده. این رنگ مثلا رنگ مناسبیه. فایل واسمون باز میشه 2255 050. دوباره همون uicolor رو نوتپد باز میکنیم،
همونجاییم. دویست و پنجاه و پنج 050 رو که بزنیم دوباره کنترل اس رو بزنیم فایل ما سیو بشه، دوباره فتوشاپ که بسته باشیم دوباره بازش کنیم. این دفعه که فتوشاپ رو باز کنیم یه خورده زوم که کنیم میبینین اسکرول بارمون قرمز شده. و دقیقا برای تغییر تمام رنگ ها از همین فایل استفاده میکنیم. ولی خب منم مثل شما خیلیشون رو نمیدونم، پس یه دونه فایل واسهتون گذاشتم که اونم باید با فتوشاپ بازش کنین. این فایل رو با فتوشاپ که باز کنین این صفحه واسمون باز میشه که ما باز دوباره اینجا خیلی راحت تر میتونیم تغییر بدیم. مثلا اسکرول بارو اسکرول بار همونجور که میبینین اینجا واسمون قرمزه، خیلی راحت میتونیم دوباره اینجا اینو تغییر بدیم. 255 050 دوباره اینو تغییر بدیم، سیو یو بزنیم به اون یه فایل تکست دیگه میده. حالا یه بار دیگه امتحان میکنیم، مثلا میخوایم این دفعه آبی کنیم یا خودش یه حالتی داره، حالت رندوم، یک رنگ کاملا رندوم و شلوغی رو بهمون میده دیگه، هر رنگی ممکنه مثلا باشه. سیو یو که بزنیم باید اینو توی یه جای دیگه مثلا دسکتاپ سیوش کنیم، مثلا قسمت داکیومنت سیوش کنیم بعد پیستش کنیم که کار کنه. فایل قسمت داکیومنت سیو میکنیم، فایل تکستمون رو به فتوشاپ رو میبندیم، وارد داکیومنت میشیم، uicolor رو کپی میکنیم و در قسمت همون required پیست میکنیم و میزنه ریپلیس رو که بزنیم جایگذاری میشه با فایل قبلیمون. حالا یه فایل فتوشاپ دیگه باز میکنیم، همونجور که میبینیم همه چی تغییر کرده دیگه، این هم تغییر رنگ دادن، همه تنظیمات دیگه تغییر رنگ کرده. ولی خب چون رندومه ممکنه دیگه هر رنگ باشه دیگه، رنگمون جذاب نیست، خیلی شلوغ پلوغ، باید بدونی که چی رو تغییر بدیم. یه خورده زور ببینید این بنفش شده، نوار اسکرول بار کلا قرمز شده. حالا از این قسمت ادیت حالا یه کنترل کی که بزنیم این تنظیمات خیلی شلوغ پلوغه. اینترفیس رو بزنیم باز هر کدوم یه تم دیگه هم داره. برای اینکه گفتم یه دونه بکاپ بگیریم برای این همین موقع بود. همونجوری که میدونیم ما یه فایل بکاپ اینجا داریم، کپی میکنیم دوباره هم بسیر سی بجا فایل بعدی فتوشاپ ریکوایرد اینجا دوباره فایلمون رو پیست میکنیم، ریپلیس رو که بزنیم. حالا دوباره اگه یه فایل فتوشاپ باز کنیم همون تمای اولیه همون واسه همون میان که باز دوباره اگه کنترل کی هم که بزنیم تفیس همونجور که میدید رنگای تمامون هم دوباره مثل قبل تکرار میشه. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. اون فایلی که واسه تغییر رنگ داده بودم همین uicolor رو توی کانال تلگراممون میذاریم.